ایکس باکس سری S یا PS4 کدوم یکی رو بخریم و کدوم یکی رو نخریم؟ سلام دوستان، من احسان هستم و امروز اومدم با یه ویدیوی دیگه تو کانالم در خدمتتون باشم. موضوع این ویدیو ما ایکس باکس سری S و PS4 که با بازی قیمت 15 میلیون کدوم یکی رو بخریم و کدوم یکی رو نخریم. خب همونطور که میدونید ایکس باکس سری S نسل 9 کنسول مایکروسافت هستش، اما PS4 کنسول نسل 8. خب ما اگه یه فاکتور از این دوتا بگیریم، بریم سراغ بازی‌هایی که جدید داره، مثلا GTA 6 یا همون GTA VI که بازی نسل جدید هستش، روی ایکس باکس سری S عرضه خواهد شد به خاطر اینکه کنسول نسل جدید هستش و نسل 9، اما رو کنسول مثل PS4 اجرا نمیشه. قطعا اونایی که میگن PS4 از ایکس باکس سری S بهتر هستش قطعا هیچی از این مورد نمیدونن. شما با بازی 15 میلیون میتونید ایکس باکس سری S بخرید با کنسولی که حالا رزولوشن 4K رو اجرا میکنه، اما PS4 این قابلیت رو نداره و خیلی از قابلیت هایی که ایکس باکس سری S داره رو PS4 واقعا نداره، مثل حالا FPS که کنسول ایکس باکس سری S توی رزولوشن 4K 120 FPS میده، یعنی یه آمار فوق العاده است. اما PS4 خب بالاخره قدیمی تر شده دیگه، برای 5-6 سال پیشه، ولی خب هنوزم طرفدارای خودشو داره. ما اگه به کنسول‌های جدیدتر این دو کنسول اشاره کنیم، مثل ایکس باکس سری X و PS5 که دو تا کنسول قدرتمند هستن و با قیمت بالا که حدودا فکر کنم $500 قیمت دارن، اما خب ما قطعا خیلی از مردم ایران پولشون نمیرسه که این دو تا کنسول رو بگیرن و میرن سراغ کنسول‌های ارزان‌تر مثل PS4 و ایکس باکس سری S که نظر شخصی من الان 2 سال تقریبا ایکس باکس سری S دارم و واقعا ازش راضیم. واقعا کنسول خوبیه، یعنی راضیم دیگه، واقعا کار را میندازه در این حد. اما فقط یه مشکلی که داره ایکس باکس سری S اونم حافظشه که حافظه 500 گیگی داره که شما حدودا میتونید 366 گیگیشو استفاده کنید اگه اشتباه نکنم. اما خب PS4 استیم و پرو فکر کنم 1 ترابایته و از این لحاظ PS4 سرتر از ایکس باکس سری S. اما خب این یه قابلیت، فقط 1000 تا قابلیت دیگه ایکس باکس سری S داره که PS4 نداره، مثلا مانند همون رزولوشن 4K و حالا خیلی های دیگه. خب ایکس باکس سری S حدود قیمت $300 داره که تو این بازار تقریبا میشه 14.5-15 تومان با قیمت دلار امروز. اما PS4 حالا اسلیم و پروی که داره حدودا قیمتش 17-18 میلیونه، یعنی شما باید بیشتر هزینه کنید از ایکس باکس سری S تا بتونید کنسول نسل 8 بگیرید که دیگه تا 2 سال آینده بازی براش نمیاد. درسته سونی بازی انحصاری فوق‌العاده‌ای داره مثل گاد آف وار و لست آف آز و خیلی های دیگه، اما مایکروسافت و ایکس باکس هم بازی انحصاری نمیتونم بگم فوق‌العاده اما خوبی دارن، مثل فورزا هورایزن و خیلی از بازی‌های دیگه. شما اگه واقعا برای گیم زدن میخواید، نمیدونم برای کنسولی میخواید بخرید که باهاش سرگرم بشید، نمیدونم باهاش بازی کنید و جی تی ای جدیدی که داره میاد و بتونید گیم پلیشو بازی کنید، نظر شخصی من اینه که برید ایکس باکس سری S بخرید. اگه یه 2-3 تومان اضافی دارید میتونید ایکس باکس سری S 1 ترابایت بخرید که اونم خوبه، اما 2-3 تومان گرونتره، فکر کنم حدود 17-18 تومان پولشه، اما بازم ارزش داره. این ایکس باکس سری S واقعا سرتر از PS4. اینو قطعا همه اونایی که حالا کنسول فروشی دارن اینا رو بهتون میگن. خب درسته پلی استیشن و سونی اسم برند، پول برندشو داره میخوره واقعا تو پلی استیشن 4، اما سری S واقعا یه کنسول با کیفیت و کوچول موچولویه، بهش میگن کوچولوی قدرتمند، لقبش کوچولوی قدرتمنده. و این 2 سالی که من حدوداً 2 سال میشه ایکس باکس سری S دارم و واقعا راضیم ازش. به بهترین شکل ممکن FPS میده، شما میتونید لذت ببرید از بازی‌های جدید رو ساپورت میکنه و خیلی از قابلیت‌های دیگه داره که PS4 نداره. و واقعا من فاز اونایی که میگن PS4 از سری S بهتره و سری S یه کنسول آشغال رو به درد نخوره واقعا نمیفهمم.
شما یعنی سری اس واقعا باش کار کنید متوجه میشید من چی میگم. یه کنسول واقعا با کیفیت تر از PS4، هم از لحاظ دستاش الان حدود 2700 پولشه، هم از لحاظ رزولوشنی که ساپورت میکنه، بازی‌های جدیدی که تو نسل بعدی میان ساپورت میکنه، واقعا فوق العاده است. واقعا کنسول با کیفیتیه و شما میتونید سالهای سال ازش استفاده کنید تا فکر کنم تو 10 سال آینده براش بازی میاد. GTA VI حالا مهمترینشونه که فکر کنم سال بعد عرضه میشه، برای ایکس باکس هم میاد. ولی خب نظر اونایی هم که PS4 رو قبول دارن واقعا محترمه. ولی اگه یه کنسولی میخواید که ازش استفاده کنید برای گیم پلی بازی‌ها، ویدیو گرفتن، حالا گذاشتن تو چنل یوتیوب و آپارات و اینستاگرام، من کنسول ایکس باکس سری اس رو پیشنهاد میکنم. درسته حافظش پایینه، اما خب ما حالا اگه آفلاین میخواید بازی کنید، یعنی اکانت هکی بگیرید، میتونید حدودا یه 7-8 تا بازی خوب درجه یک توش بریزید. اگه اکانت رو میخواید آنلاین کنید، اونم بازی خوب مثل حالا کال آف دیوتی، وارزون، پابجی، فورتنایت هم میتونید توش نصب کنید و بازی کنید. و حالا هر نمیدونم 5-6 ماهی که بازی دلتون زد میرید اونا رو حذف میکنید، یه بازی جدیدتر میریزید و استفاده میکنید. و به نظر من خیلی قابلیت مهمی نیست که حالا 1 ترابایت باشه یا 500 گیگ، چون اون 1 ترابایت هم که شما مثلا بازی توش میریزید حدودا یه 20 تا بازی میشه، بازی دلتون رو میزنه و بالاخره باید اونا رو پاک کنید، برید بازی جدیدتر بریزید. و نظر شخصی من همین ایکس باکس سری اس 500 گیگه که با قیمتی که داره بسیار مناسبه برای هر ایرانی. و دیگه حرفی نمیمونه، فقط یه چیز دیگه که میخوام بگم. درسته میگن سری اس یه ذره ضعیف تره و ممکنه بازیایی که نسل جدید میاد ساپورت نکنه، اما خب ما ببینیم حالا کنسول جدیدتر مایکروسافت یعنی ایکس باکس خیلی فرق آنچنانی با سری اس نداره و چند گیگابایت رم و یه 2-3 درجه سی پی یو و اینا فقط قوی تره، یه اختلاف خیلی ناچیزی دارن. به نظر من اینجوری نیست که میگن ایکس باکس سری ایکس میکشه و سری اس نمیکشه. به نظر من کاملا اشتباهه، چون خیلی اینا نزدیک به هم سیستمشون ساخته شده و هر بازی که سری ایکس ساپورت کنه قطعا سری اس هم ساپورت میکنه. خب خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. لطفا توی کامنت ها بگید که نظر شما ایکس باکس سری اس یا پلی استیشن 4. لطفا توی کامنت ها بگید که نظرتون کدومه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفا ویدیو رو لایک کنید، چنلمو ساب کنید و همچنین یه کامنت هم برام بذارید و اون زنگوله کنار سابم بزنید که اگه ویدیو جدید گذاشتم نوتیفیکیشنش رو دریافت کنید و اولین نفری باشید که میاد ویدیوی منو ببینید. مرسی ازتون، خدا نگهدار.